یه ذره فشار بده. آه بده. میترسم. بگیر. جا داره بترش. سه کیلو این شکلیه؟ بله 3 کیلو خورده ایه این.
پوست کم پوست نمیکنه. نه اینجوری راحت داره. برام اینو نگاه کن، من این از وسط نصف میکنم ها. به 3 قسمت میکنم. شرکت زنه؟ نه بابا مرد بچه سیش بعیده است بالدار زنه دیگه تو بانه ازدواج کن چشم دستتون درد نکنه ایده بودی جواب دارم قطع میکنم الو سلام بله پسرش بله بهشون من توی فاصله یه دیشه ای گرم من نمیدونم دیگه صبح سوار دارم تجربه کنم متاسفانه آقای مطلق بیماری همسر شما پیشرفت کرده و